میخوام راجع به تخت نرد این ویدیو رو آماده بکنم و خیلی حرفای نگفته یا شاید با همه نگفته دارم در مورد تخت نرد و تجربه خودم که داره نزدیک به 45 سال میشه یا شده و تغییراتی که در رابطه با زندگی من و تخت نرد به وجود اومده. خب تخت نرد رو من مثل خیلی از دوستانم و هموطنانم در جمع خانواده و از پدرم یاد گرفتم در 6-7 سالگی و خیلی به صورت مداوم تخت نرد توی خانواده های ایرانی بوده، توی مهمونی ها، دور همی ها، حتی جمع های دوستانه و با هم بازی میکردیم. معمولا این دور همی ها و جمع های دوستانه علاقمندان بازی تخت نرد ثابت بوده، زیاد متغیر نبوده که ما هر بار با یه آدم جدید بازی بکنیم، با یه سطح تجربه و اسکیل متفاوت روبرو بشیم. کم کم بعد از یه مدت که با دوستانمون بازی میکردیم، سبک بازیشون چیدمان یا تصمیمات حرکت مهره ها با تاسهای مشابه رو میتونستیم حدس بزنیم و این خیلی مواقع غیر ارادی هم اتفاق می افتاد. وقتی که تعداد بازیمون با اون شخص یا اشخاص بیشتر از میزان عادی می شد، دیگه میدونستیم وقتی که مثلا جمشید 3-1 میاره، 3-1 رو تو این چیدمان مهره چی بازی میکنه و این خیلی به ما برتری میداد که بتونیم با این حدس زدنمون چی کار بکنیم. خلاصه در 2 دوره کلی تخت نرد تو زندگی من بوده. یه دوره 44 سال 43 سال بوده که تخت نرد سنتی بازی میکردم یا ایرانی و 1-2 سال 3 سال نهایت 4-5 سال ترکیبی از تخت نرد ایرانی و غربی یا مدرن. تفاوت‌های این دو سیستم تخت نرد مدرن یا سنتی به 2 یا 3 عامل برمیگرده. از همش مهمتر تاس کیوب هست که ما اصلا در تخت نرد سنتی که 5-6 هزار سال قدمت داره، از خرابه های عراق، تخت نردهای قدیمی که پیدا کردن که اون زمان عراق جزء ایران بوده، تخت نردهای عتیقه‌ای که پیدا کردن زیر خاک 5-6 هزار سال قدمتشون بوده. تا 100 سال پیش از این، سال 1921 یه آقای آمریکایی توی یه کلابی در آمریکا نشسته بوده و تصمیم میگیره یه تاس کیوب، مکعب کیوب اضافه بکنه به تخت نرد که بتونن با اون هیجان بیشتری به بازی تخت نرد بدن، که بتونن بازی رو 2 برابر، 4 برابر، 8 برابر تا 64 برابر افزایش بدن. این کیوب یه تفاوته که حالا بیشتر وارد جزئیاتش نمیشم که ما تو بازی سنتی کیوب، تاس کیوب نداریم. نکته دیگه اینه که ما توی خونه، توی در روش سنتی مهره رو نمیزنیم و بالا بریم، میزنیم و تک باقی میمونیم، نمیتونیم فرار بکنیم از حمله به مهره حریف تو خونه خودمون. و یک مورد دیگه هست که حالا بعضی علما در موردش با هم اختلاف نظر دارن و اون این هست که آخرین مهره‌ای که وارد خونه میشه تو روش سنتی باید همیشه با تاس بزرگتر وارد بشه. این تفاوت دو تا روش تخت نرد است. اما چیزی که میخوام امروز راجبش صحبت بکنم خیلی ورای تخت نرد سنتی یا مدرنه، برمیگرده به ارتباط تخت نرد و زندگی، روح تخت نرد و روح زندگی. و مهمترین دلیلی که من خیلی به تخت نرد علاقه‌مند شدم و زندگی من رو تحت تاثیر قرار داده، میخوام خلاصه براتون بگم. یکی از نکات مهمی که میخوام ابتدا بهتون بگم، تخت نرد قمار نیست. تخت نرد یه ورزشه، ورزش فکر و روحه.
درست تاس و احتمالات در برد و باخت خیلی تأثیر داره، اما گمبلینگ قمار نیست، استراتژی بازی بورد گیم استراتژیه. هیچ وقت سهم شانس و احتمالات بیش از 30% نیست در بیشترین حالت. نکته مهمی که در مورد تخت نرد وجود داره و ورزش تمرین کنترل احساساته. برنده واقعی تخت نرد کسیه که وقتی که به انتهای بازی میرسه، فارغ از بردن یا باختن، چون همیشه میگن خشنترین بازی روی زمین تخت نرد، فارغ از این که برده یا باخته، نه شادمان بشه نه اندوهگین بشه. این زندگیه که در پایان زندگی تموم میشه زندگی. برنده یا بازنده واقعی زندگی کسیه که خوب زندگی کرده، نه کسی که طولانی زندگی کرده یا ثروتمند زندگی کرده یا زیاد مسافرت رفته. کسی که شاد بوده از مسیری که در طول زندگیش طی کرده. این برنده واقعی زندگیه. این تخت نرد. شما تو تخت نرد ممکنه تاس خوب بیارید یا تاس بد بیارید، خوش شانس باشید یا بد شانس باشید، برنده باشید یا بازنده باشید. هیچ فرقی اینا نمیکنه تا وقتی که خطا انجام نداده باشید. حرکت مهرهاتون، استراتژی بازیتون، تصمیم گیریتون با خطا نبوده باشه و درست بازی تاسی که براتون اومده رو استراتژیتون، خط فکرتون در بهترین چیدمان ممکن حالتهای مختلف رو به سرعت تحلیل کرده باشید و چیدمان مهرهاتون رو با تاسای دریافتی جوری ترتیب بدید که کمترین ریسک باخت رو برای شما داشته باشه. پس کنترل احساسات در تخت نرد خیلی نکته مهمه. یه ورزش کنترل احساساته. کسانی که در حین بازی با یه تاس خوب شاد میشن، به همون اندازه کسایی که با یه تاس بد اندوهگین یا استرس فول میشن، استراب میگیرن، به همون اندازه در ریسک باخت قرار میگیرن و در ریسک عدم لذت از این بازی زیبا. پذیرش تاس و پذیرش سرنوشت و پذیرش رویدادها، پذیرش بازی خوب حریف یا بد حریف، این توانمندی و توانایی پذیرش واقعیت یک اسکیل، یک توانمندی، یک ورزش دیگه‌ایه که در تخت نرد نهفته هست. هر کسی که تخته بازی میکنه با این موضوع دست به گریبان هست که باید بتونه بپذیره، خوب و بد رو بتونه بپذیره. شانس نقش خیلی مهمی در بردن یا باختن داره، بی تردید، مخصوصا هر چقدر دو حریف بازی کم خطاتری داشته باشن، تجربه بیشتری در تخته داشتن. این موجب میشه که احتمال برد یا باخت یا به شانس بردن یا باختن احتمالش کمتر بشه. میگن که اولین اشتباه آخرین اشتباه خواهد بود. وقتی دوتا حریف سطح بازیشون خیلی بالاست، کافیه یکیشون یه اشتباه بکنه، اون دست رو واگذار میکنه و این برای همه شمایی که تجربه زیادی در تخت نرد دارید بارها اتفاق افتاده قطعا. بنابراین وقتی که میدونیم که شانس عامل برد و باخت ما به تنهایی نیست و درصد کمی داره، بیشتر باید متمرکز بشیم روی کیفیت بازیمون، پیدا کردن خطاهای بازیمون و استراتژی بهتری توی بازیمون داشته باشیم. بیایم از بالا نگاه بکنیم. بیایم، همیشه من میگم بهترین بازیکن کسیه که در عین حالی که روبروی حریفش نشسته داره بازی میکنه، بتونه رو صندلی حریفش، در کالبد حریفش هم بشینه و از دید اون به صفحه بازی نگاه بکنه و بتونه فکر حریفش رو حدس بزنه، بخونه فکر حریفش رو. تک تک تصمیماتی که حریفش میگیره رو باید بتونه تحلیل بکنه و دلیلش رو بفهمه که چرا با این تاس حریف این بازی رو کرد
داره به چی فکر میکنه تو اون لحظه و چه هدفی رو داره دنبال میکنه. این ما رو میرسونه به یه نقطه جالب. در دنیای تخت نرد در ابتدای صحبت هم گفتم یه اتفاق خیلی بزرگ افتاده و اون پیدایش کامپیوتر و اینترنت هست که هر کدوم تأثیر بسزایی در دنیای تخت نرد گذاشتن. به وسیله کامپیوتر ما میتونیم با فرمول‌های ریاضی و آمار و احتمالات و چیدمان‌های مختلف مهره‌ها و تاس‌های احتمالی و حالت‌های مختلفی که ممکنه پیش بیاد تحلیل بکنیم بازی‌ها رو. نقش کامپیوتر موجب شده که دیگه دنیای تخت نرد اون دنیای سنتی خانواده و عمو پسر عمو بشینن دور هم بازی بکنن نباشه. به مدد اینترنت شما با هر کسی با لول‌های مختلف تجربه تخت نرد از هر کجای دنیا در هر ساعت از شبانه روز میتونید تصمیم بگیرید بازیتون رو هماهنگ کنید و بازی بکنید. و دو تا اتفاق جالب افتاده این موضوع. این تغییر بزرگ موجب شده که یه عده با ترس از کامپیوتر و اینترنت و مواجه شدن با این دنیای بزرگ رقبای با تجربه تر از خودشون کلن اینو ایگنور بکنن و بگن ما اصلا آنلاین دوست نداریم بازی بکنیم و فقط بازی حضوری دوست داریم انجام بدیم. این به خاطر همون عادتی هست که در طول 40-50 سال من پیدا کردم که فقط با بستگانم دوستان نزدیکم تخت نرد بازی کردم و میتونم ذهنشون رو بخونم. وقتی میام آنلاین بازی بکنم با کسانی بازی میکنم که شاید اولین بار باشه باشون بازی میکنم و شاید هم آخرین بار باشه دیگه هم با هم بازی نکنیم، ولی تو اون بازی نمیتونم ذهنشون رو بخونم چون تجربه بازی قبلی باهاشون ندارم، نمیدونم بازیشون در چه سطحیه، نمیدونم اگر این تاس اومد الان این چجوری فکر میکنه، چجوری آنالیز میکنه و چه تصمیمی میگیره برای حرکت مهرهاش. پس ریسک بیشتری رو دارم متحمل میشم، احتمال باختم بالاتر میره. خب اگر جزء آدمایی باشم که از باخت اندوهگین میشم ترجیح میدم آنلاین بازی نکنم. اگر ببازم هیچ موقع نمیگم حریفم بازیش بهتر بود، میگم این کامپیوتر، این آنلاین اینترنت هک میشه، تاسا سفارشی میاد، جانبدارانه تاس میده، میخواد حریف من ببره نه من ببرم و هزار تئوری توطئه دیگه تو سرم میاد. منم مثل همه شما این فکرها رو کردم. امروز که دارم اینو بهتون میگم بعد از این پندمیک کووید موفق شدم چند تا تورنمنت حضوری برگزار کنم و شرکت بکنم. باور بفرمایید تو تورنمنت هایی بوده که من اول شدم ولی واقعا حریفای من خیلی بهتر از من و بی خطاتر از من بازی میکردن و صرفاً شانس موجب برد من میشد. اصلا مهم نبوده من چی بازی کنم، انگار یه نفر اون بالا نشسته بالای درخت تو پارک تصمیم میگیره که من برنده بشم و برعکسش هم بوده. در بعضی تورنمنت ها هر کاری کردم، تو تورنمنت 17 جولای من اول شدم، تو تورنمنت 7 آگست من نفر 5م شدم، در تورنمنت 15 آگست من نفر 12م شدم. من همون آدمم با همون استراتژی، حتی حریفای من همون حریفا بودن اکثرشون، ولی این نقش تاس، نقش احساسات آدمه. یه روزی که آدم استرس داره یا از یک موضوعی ناراحت، قطعا روی تو تصمیم گیریش توی بازی تأثیر میذاره، عین تأثیری که توی روابط انسانی ما میذاره، توی زندگی روزمره ما میذاره. شما با نزدیکترین آدم بهتون تو زندگی هیچ 2 روز متفاوتی رو نمیتونید تجربه بکنید که دقیقاً این آدم همون احساسات روز قبل رو داشته باشه و مرتب ماها تغییر میکنه احساساتمون. آخرین چیزی که میخوام خدمتون بگم و ببخشید اگر خیلی صحبت کردم، از همه صحبتهای قبلی که کردم مهمتره و همه اینا رو گفتم که به این نکته برسم. ما از زمانی که تخت نرد رو شروع میکنیم با یه سری الگوهای ذهنی ذهنمون آشنا میشه، مثل یادگیری زبان. شما هر زبان جدیدی رو که یاد میگیرید، تلفظایی که یاد میگیرید تو ذهنتون حک میشه. اگر 10 سال بعد 5 سال بعد به کشوری رفتید که اون زبان اولشون هست، متوجه میشید که خیلی از گویش‌ها و تلفظایی که یاد گرفتید باید از تو ذهنتون
ریست بشه کامل و گویش درست صحیح اون کلمه رو بتونید دوباره جایگزین کنید، تو ذهنتون ثبت بکنید و این کار خیلی دشواریه. خیلی سخت‌تر از وقتیه که شما اصلا به یک کشوری جدید سفر کنید و زبان رو برای اولین بار تو اون کشور یاد بگیرید. در تخت نرد هم همین اتفاق افتاده. من و دوستان من که 40 و اندی سال تخت نرد سنتی بازی کردیم، الان که میایم میتونیم به کمک اینترنت و کامپیوتر بازیامون رو تحلیل کنیم. کامپیوتر خطاهای بازی منو پیدا میکنه، بهم میگه و منو تسلیم میکنه با منطق ریاضی دو تا 4 تا منو وادار به تسلیم میکنه که متوجه میشم واقعا این تصمیم من، این بازی من اشتباه بوده و از همه مهمتر متوجه میشم من 40-50 سال این بازی رو اشتباه انجام دادم، اشتباه آنالیز کرده ذهنم و ثبت هک شده 40-50 سال تو ذهن من. الان خیلی سخته که اون اشتباه رو پاک بکنم، ذهنم رو فرمت بکنم و بازی درست رو وارد کنم. چیزی که شما میبینید در دنیای جدید، بازیکنای جوان دارن در سطح جهانی مقام آور میشن با اینکه تجربهشون به اندازه بازیکنای سنتی نیست. دلیلش اینه که ذهنشون تازه است و اولین باری که تخته رو یاد میگیرن معمولا آنلاین یا با کامپیوتر یاد میگیرن، با روش درست یاد میگیرن حرکت بدن مهره ها رو. اینه که ما بازیکنای سنتی برامون خیلی سخت‌تره که با بازیکنای جوان روبرو بشیم و بازی بکنیم. ترک عادت واقعا بزرگترین لطفی بوده که در طول این 2-3 سالی که من بیشتر آنلاین بازی کردم به خاطر پندمیک موجب شده که بازی تخت نرد رو من دوباره یاد بگیرم، 3 باره یاد بگیرم. هنوز دارم یاد میگیرم و این کل داستانی هست که چرا آموزشگاه تخت نرد کانادا شکل گرفت، با کمک همه دوستان عزیزی که تو این سالها در کنار من بودید و به من تخت نرد یاد دادید، انگیزه دادید و هنوز دارید حمایت میکنید. نمیتونم از تک تکتون اسم ببرم ولی واقعا مدیون همتون هستم و بهترین ها رو براتون آرزومندم. امیدوارم بتونید روز به روز اسکیل های جدیدی در تخت نرد فرا بگیرید و تمرین بکنید که واقعا بی پایان دنیای تخت نرد و یادگیری مهارت های جدید و اینکه ذهن ما بتونه آینده رو پیش بینی بکنه، آمار و احتمالات، اتفاقاتی که ممکنه در آینده پیش بیاد رو در بدترین حالت در نظر بگیره و پیش بینی بکنه و پیشگیری بکنه و به ما بگه که با چه تصمیماتی، با چه استراتژی ما میتونیم از حتی اگر اون بدترین اتفاق در آینده اتفاق افتاد ما در امان باشیم. عین چیزی که ما باید در زندگی روزمره‌مون با خودمون، اطرافیانمون، دوستان، عزیزان، کارمون و کل زندگیمون باید این رو فرا بگیریم و یه اسکیل هست. کسانی که تخت نرد زیاد بازی میکنن معمولاً خیلی دیرتر یا هیچ وقت یا خیلی دیرتر دچار آلزایمر میشن، چون یکی از بهترین ورزش هاست برای سلولای خاکستری مغز ما. مرسی که گوش کردید و امیدوارم که بتونیم در آینده چه آنلاین چه حضوری با هم بیشتر آشنا بشیم و بازی بکنیم. ایام به کامتون.